سلام، وقت بخیر. به امید صحت سلامتی هرچی بهتر شما. بازم بنده زبیر در خدمت شما، این بار با یک تریک مختلف از برنامه فوتوشاپ CC 2025. قبل از اینکه دوستان عزیز تریک خود امروز آغاز کنیم، به شما تقاضامندم که ویدیو را تا آخر بیننده باشین و فراموش نکنید که صفحات اجتماعی ما را لایک، سابسکرایب، فالو و با دوستانتان شریک بزنید. یک دوستان